سلام خدمت همراهان کوکستان. مبحثی که امروز برای دوستان خواستارش شدن، مبحث پیدا کردن طلا در داخل رودخانه ها. در داخل ایران معمولا رودخانه هایی که دارای طلا باشند سمت سیستان بلوچستان و جاهایی که معادن طلا وجود دارند، مثل اصفهان، کرمان و ارومیه و خراسان جنوبی و جاهایی که اصلا کلا بالادست، جاهایی که مسیر آب هست. رودخانه ها احتمال است که جاهایی که بالادست معادن طلای در حال استخراج و یا معادن کهنه غیر قابل استخراج طلا هست، احتمال است که داخل رودخانه هاش طلا وجود داشته باشه. امروز ما یک مکانی رو انتخاب کردیم برای این موضوع که به یک کاوشی در مورد طلا در داخل رودخانه ها بکنیم و ببینیم آیا میشه از این رودخانه ها طلای قابل توجه و اقتصادی استخراج کرد یا نه. مسیر رو ادامه بدیم تا در موردش بهتر صحبت کنیم. طلا فلزی است با چگالی بالاتر از فلزات دیگه، نسبت به فلزات دیگه چگالی بیشتری داره. خب شما جایی که اینجوری هستش، نه بیا اینجا، مناطقی مثل اینجاها معمولا محل رسوب طلا هستش در داخل رودخانه ها، جایی که حالت آبشار، یک آبشار هست که یه پله هستش. این کنار این پله ها معمولا اگر طلا به صورت قطعه باشه و به صورت ریز قطعه باشه، این مناطق جمع میشه. برای این که شما یک مسیر رو خواسته باشین جستجو کنین، اگه آب داخل مسیر هست که دیگه آب کنارتون هست، همونجا تابع و تابع گردونی میکنین. اگه آب نیست، شما چندین پلاستیک بر میدارین و از چندین نقطه مختلف که بیشترین شک رو دارین، اگر این مسیرهایی که شما انتخاب میکنین دارای آبشار است و پای آبشار هستش، بهترین جا همون کنار آبشار هستش، چون چگالی طلا بالاتر هستش، همون کنار وامیسته، تقریبا مثل حدید هستش. حدید هر جایی که شما بگردین معمولا کنار آبشارها و جاهایی که چندین سنگ وجود دارن و پای سنگ‌ها یک ارتفاع 10 سانتی 20 سانتی هم حتی باشه، اونجا مکان‌های بهتری هستش برای جستجوی طلا. حالا از چندین جا باید ما خاکو برای تابع گردونی جمع کنیم. بهترین مکان‌ها رو الان یکی از مکان‌ها اینجا هستش، نه که نسبت به جای دیگه فرصت رسوب بیشتری داشته، ولی بهتر از این هم خواهد بود. از این بهتر هم خواهد بود، جای بهتر در سمت بالاتر که ارتفاعی داشته باشن و آب حالت آبشاری داشته باشه. چندین پلاستیک رو همراه خودتون داشته باشین و بیان اینجا. یکی از جا اینجاست، نه حالت فرو رفتگی، چون کانی طلا نسبت به کانی‌های دیگه یه خورده چگالی بالاتری داره. از اینجا شما به اندازه 1 بیل یا 2 بیل، خب 1 یا 2 بیل از همین ماسه ها یا خاکای نرم برمیدارین. چون مسیر رو میخوام همین مسیر رو برگردیم، دیگه پلاستیک رو میذاریم همینجا. مسیر نقطه بعدی رو هم جای بهتری انتخاب میکنیم، یه جایی که حالت آبشار مانند داشته باشه. در فیلم هایی که دوستان در اندونزی یا کانادا میبینن که طلا به صورت قطعی یافت شده، در کانادا که کلا بحثش جداست و احتمال برخورد شهاب سنگ است، ولی در اندونزی جایی که معمولا کوههای حاوی کانی طلا کنار کوههای آتشفشانی قرار بگیرن، یعنی ماگما و داغی ماگما باعث ذوب اون کانی بشه، احتمال هست مثل اونجا باز هم داخل رودخانه ها طلا به صورت قطعی یافت بشه.
حالا اگر مسیر رو ادامه بدیم همونجان که از بالاتر بتونیم یک جایی رو پیدا کنیم که حالت آبشار داشته باشه. بیشترین مقدار طلا که در داخل رودخونه در یک نقطه پیدا شده مربوط به کانادا در کنار یک آبشار است. مقدار 120 کیلو تقریبا، حالا اونا بر اساس وزنشون پوند بوده، حدودا 120 کیلو در کنار یک آبشار پیدا شده. یعنی جایی که آبشار خاکا رو شسته، ارتفاع و اونا اومده کنار آبشار جمع شده. یکی از کاوشگران مقدار مثلا چندین تا کاوشگر بودن دیگه، حالا یک اکیپ کاوشگری 120 کیلو حدوداً طلا رو داخل کنار یک آبشار کهنه قدیمی، یعنی آبشاری که قدیم آبشار بوده و بعداً از اون مسیر آب تغییر مسیر داده و مسیرش عوض شده. اینا بر اساس تجربه‌ای که خودشون داشتن داخل این مسیر رفتن و آبشار کهنه قدیمی رو پیدا کردن که روش به وسیله رسوبات دیگه باز انباشته شده و مقدار حدوداً 120 کیلو طلا در کنار یک آبشار دست پیدا میکنن. در مناطقی که وجود سیلیس هست، سیلیس هایی که فرسایش یافتن، سیلیس هایی که دچار فرسایش شدن، چون سیلیس آب حاوی سیلیسی معمولا تو رگه ها زمان بالا اومدن خودش کانیای اطراف هم با خودش میاره بالا. معمولا دا سیلیس ها حاوی مقداری طلا هستن. علت این که بعضی از فلزیابا هم سیلیس رو به عنوان طلا یه خطایی میدن، به عنوان طلا سیلیس رو میگیرن، اون سیلیس حاوی مقدار کمی طلاست. چون از لایه‌های پایین به وسیله آب این سیلیس اومده بالا، معمولا اگر خاک اطراف اون حاوی مقداری طلا باشه، مخلوط سیلیس میاد بالا و داخل رگ‌ها انباشته میشن. به اون خاطر سیلیس ها معمولا خودش حاوی مقداری طلاست. چون این مناطق ما سیلیس زیاد داریم، تیکه های سیلیس که الان رو زمین انداختن، و اگر اینا دوچار فرسایش بشن، فرسایش خودش رو سنگا باعث میشه که قطعات جدا بشن، یعنی باز تبدیل به خاک میشه و این خاک تو سطح رودخونه ها، بیان اینجا، این خاک تو سطح رودخونه ها باز در جریان پیدا بشه. یکی از جای دیگه این جایی که رودخونه تغییر زاویه داده، یعنی اگه باری با خودش آورده، نگاه حرکت دست منو نگاه کن، اگه باری با خودش آورده اینجا باید رسوب کرده باشه. بر اساس تجربهتون بعدا متوجه خواهید شد که بارا کجا رسوب میکنن. از اینجا یکی دو تا بیلم از اینجا، معمولا جایی که بار طلا دارن یک رسوبات سیارنگی رو زمین جریان دارن. مسیر رو ادامه بدیم. 3 تا نقطه برای ابتدای کاوشتون در منطقه از لحاظ من با کافیه، ولی اگه جایتون خیلی مشکوک هستش، چندین نقطه باز یه زاویه دیگه، نه اگه چیزی انباشته باشه اینجا هستش زیر، چون ما از این مکان جلوتر برداشتیم دیگه بر نمیداریم. یه جای باشه که کنار آبشار یک ارتفاعی هم حداقل داشته باشه که از اونجا خاک برداریم و برگردیم، این مسیر رو خوب خواهد بود. 3 نقطه کافیه از لحاظ من، ولی اگر نقطه تون غنی هستش که شکتون خیلی بالاست، به اون منطقه بیشتر بردارین. از چندین نقطه حتی از داخل کوه ها بردارین، کوه اطراف. یا اینجا، یا اینجایی که بار زده، خب حالت آبرفت رو زده اومده اینجا، هی سربارش رو به حالت گردابی رها کرده. این منطقه هم مستعده برای بارگذاری.
از زیرتر برداریم بهتر خواهد بود، یعنی یک کم از بار زیر بیشتر، یک کم از بار رو و بیشتر از بار زیرتر برداریم. کافی عمو جان. ما 3 نقطه رو در نظر گرفتیم. مسیر برگشت لازم نیست فیلم برداری بکنیم عمو جان. بریم فیلم رو قطع کن تا زمان فیلم گرفته نشه و یک مسیر دیگه رو بریم. خب عمو جان رو گفتم فیلم رو قطع کن که داخل یه رودخونه دیگه بریم وقت فیلم گرفته نشه. باز قوانینی که در همونجا گفتیم بر اساس تجربه همون قوانین رو اینجا این داخل این رودخونه هم دنبال میکنیم. جاهایی که حالت آبشاری و یا انحنای رودخونه ها هستن، جاهایی که خودتون بر اساس تجربه خودتون میدونین اگه یک سنگ حدید یا یک سنگ طلا باشه اینجا معمولا رسوب خواهد کرد. یه مکان اینجوری پیدا میکنیم و چند نمونه خاک و یا از همین گلولای داخل رودخونه برای تست میبریم کنار تابه. نظر من اینجا هستیش. بیاین اینجا این حالت آبرفتی رو دارین، این بهترین نمونهش هست. معمولا بیشتر اینجور جا اگه تیکه باشه وامسته. دقیقا مثل حدید از طلا پیدا کردن، دقیقا مثل سنگ حدید از سنگ‌های حدید هم روزی که رودخونه ها میان بعدا داخل همون مکان ها یافت میشن. چیگالی حدید هم تقریبا بالا هستیش. این که سنگ حقیق است. مناطقی که در بالادست یا اطراف در چند کیلومتری دوستان در اون مناطق زندگی میکنن که معدن طلای قدیمی هستش یا اسم اونجا یک جوری به طلای استخراجی ربط داره، این مناطق و زمانی که رودخونه فصلی یا رودخونه دائمی حرکت میکنن کنار آبراها رو یه جستجو بکنن. اگه حالت براق داشت، برق زد، حالتی که زرد برق، حالتی شبق بزنه مثل دوندون داخل شنا شبق بزنه، بردارن. تستش که ساده هستش. بعدا شما میتونین همون ریزه سنگا رو به وسیله اسید هم تست کنین که یعنی مشخص بشه که این که کانی که شما برداشتین آیا طلا هستش یا پیریت هستش یا فلزات دیگه هستش، ترکیبی از فلزات دیگه هستش. حتی سیلیس در داخل رودخونه اگر که به صورت فرسایشی باشه حالت برق زدگی داره. کلسیت هم همونجوری، یعنی به صورت خورده اگر در بیاد اونام برق میزنن. هر برق زدگی نمیتونه طلا باشه. باید حتما آزمایشش کنین که با اسید هستش، اسید نیتریک یا مسائل دیگه که دوستان خودشون بعداً میدونن. اینجا یا رسوبات بیشترین تجمعشون جایی هستش که رسوبات با چگالی بالاتر مثل طلا. اینجا که چند تا سنگ قرار بگیرن اینجا معمولا اینجا جمع میشن. خب الان مثلا اینجا رو هستش یک تیکه بیل، یک کوچولو از اینجا روش بردار، یک کم از اینجا و یک کم از جایی که انحنا، باز پشت سنگ یا پشت سنگ، جایی که آب گرداب کرده برمیداریم. خب و همینقدر از داخل این رودخونه و اون رودخونه کافیه بریم برای تابه گردانی انشالله. اینم خدمت دوستان تیکه عقیق کارنالیانه. خب بریم. بحث نمونه برداری از مناطقی که مشکوک بودیم انجام شد. حالا ما تعداد 5 تا کیسه مثلا از اونجا که مشکوک بودیم تهیه کردیم. بحث تابه گردانیش بیاین جلوتر عمو جان. خب شما به اندازه‌ای که بتونید تابه رو نگه دارین. خب اول شما با چند تا حرکت، خب با چند تا حرکت ساده اولیه طلا کف ظرف قرار خواهد گرفت. در صورت وجود طلا
کف ظرف قرار خواهد گرفت. چون چگالی طلا سنگین هست سمت پایین حرکت میکنه. شما به راحتی میتونید شنای بالا رو بردارید. اگر این آب گلالود یک بار بریزیم بهتر خواهد بود. یک جای دورتر آبش کنیم که یا همینجوری با خود تابه یه مقداری از خب تا کم بشه. طلا هیچ وقت اینجوری مگه قطعه بزرگی باشه که پرت بشه بیرون. طلا به صورت نرم هستش تیکا بده حتما ته ظرفه. ظرفت این حالت تابه باید داشته باشه. مثل تشت و اینا معمولا طلا در حرکت در اطراف خواهد بود. با هر باری که شما برمیدارین تیکه ها هم به سمت بیرون احتمالش هست پرت بشه. خب شما میتونین با درشتش رو بگیرین. همین زمانی که اینا رو تیکه ها رو تو دستتون نگاه کنین، خب این تیکه هایی که برق میزنن اینا تیکه های سیلیسن. خب باز دوباره این حرکت رو چندین بار تکرار میکنیم. باز دوباره آب تا بار نرم بیاد کف قرار بگیره. دیده میشه خوب عمو جان؟ خب میتونید تیکه ریگایی که دیده میشن دیگه چیزی نیست برداریم تا تو تابه کلا خاک نرم باشه. خودش از اطراف تابه میریزه بیرون بعدن. خب حالا نگاه کنم جان ببین چی داخل. صبر کن که یک تیکه جا جمع بشه. خب نه این تابه وقتی که اینجوری شد یک تابه رو به سمت پایین حرکت بدیم. خب اینجا رو میبینی با تیکه های سیاه رنگ تشکیل شده. این خاک حاوی عنصر آهن شاید باشه، ولی تیکه هایی که برق بزنن وسط اینا وجود نداره. یا یک بار دیگه طلا اینجا خواهد مون. اینجا هر چی شما ببینید تیکه های سیاه رنگ حرکت میکنن دیده میشه. این احتمال هست عنصر آهن یا همون سنگای حدید هستن که تو فرسایش قرار گرفتن و عملا هیچ دانه ای از طلا تو این تابه گردانی نیست. احتمال وجود رسوبات حدید یا همون سنگ آهن یا هماتیت هستش. خب این کیسه رو ما آزمایششو کردیم. آزمایشات میتون باید البته کل کیسه رو، ولی حالا مثلا چون سبکای مختلف هست و فقط هدف بحث آموزشه. کیسه ای که از منطقه دوم گذاشتیم برداشتیم اینو تابه گردونی میکنیم. اول یه خورده گلولای آب و گلولای خاک رو بگیرین اینجوری که توانایی دیدتون بالاتر بره. خب تابه رو اگر درست بچرخونین شما خودش سنگای اضافه رو میریزه بیرون. مثل حالت چی؟ مثل الک کردن قدیم. شما اینجا بشینین همونجا خب بهتر خواهد بود. مثل همون سبک الک کردن قدیمی. باید شما کنار یک مسیر آب باشین که اینقدر برای آب اذیت نشین.
مثل اینجا که آب فراوونه دیگه. همیشه طلا در گردش تو این نقطه است. عناصر سنگین یا با چگالی بالا تو این نقطه در گردش هستن و اینجا در گردش نیست. اینجا بار ضایعاتی هستش. اینجوری شما خودتونم میتونین مقداری از بار رو کم کنین. باره که سرباره هستش یا بار درشت. تا نرم بار داخل تابه کاملا جمع بشه. طلا چگالی بالایی داره عمو جان. همیشه کنارها طلای نیست، طلا تو وسط در گردشه. یکی طلا یکی حدید که داره سنگایی که داره چگالی بالاتری هستن نسبت به خاک اطراف، نسبت به کانیای دیگه دارای چگالی بالاتری هستن، در نقطه وسط در گردشن. یک بار دیگه تا کاملا کم بشه. یک از این هم کمترش کنیم تا بهتر دیده بشه. خب بار رو وسط جمع کنیم. دیده میشه عمو جان بارالا یا اینجوری میریزین. اگه طلایی باشه اینجا به محض شما آب بریدین همین بالا به صورت یه خط خواهد موند. این هم همون ذرات سیاه رنگ داره. دیده میشه ذرات سیاه رنگ اینجا؟ ذرات سیلیسی و ذرات سیاه رنگ و ذرات زرد طلا دیده نمیشه. این خاکم این گمانه هم که برداشتیم طلا نداشت. خب یکی از گمونه‌های دیگه 3 تا نمونه رو آزمایش میکنیم دیگه، برای آمودش کافی خواهد بود عمو جان، درسته؟ همین حرکتی که اول شما انجام میدین، همین حرکت باعث میشه طلا کلا بره زیر جمع بشه، بقیه دیگه بار باطل است بالا. بقیه دیگر رو شما به دست میتونین اما اول برداریم. تابه اول که اینجوری تیکون میدین شما با بار، هر چی طلا هست تو نقطه وسط جمع میشه. کانیه های سنگین هم همینطوری. بچه های سیستان بلوچستان، بچه های کرمان، تو رودخونه های فصلی اینا بهترین گزینه ها رو اونجا دارن، چون مناطقشون سرشار است معادن طلا است. اینجا ما کلا یه معدن طلا داره، یکیش طلا سفید یکیش طلا زرد، اونم تو کبیر است. و این مناطقی که ما الان برای اومدیم فقط هدف کاوش و جستجو بود، ببینیم میتونیم توی مناطق هم چیزی پیدا کنیم یا نه. ولی بچه های سیستان بلوچستان خصوصا مناطق نیبندان، مناطق از زایدان، نیبندان، اینا جستجو کنن تو رودخونه ببینن اینا بیشتر استعداد اون منطقه برای طلا بیشتره. اینجا کلا یه معدن طلا، یک طلای سفیده که پلاتینه، یه طلای زرده. رو اسمای منطقه دقت کنن. قدیمی های ما معمولا اونجا رو با نامهای که با طلا در ارتباطن و با پول معمولا یه اسم اینجوری میذاشتن. مثلا اینجا یک جای است به نام چاه نقره، معمولا اونجا خاکش نقره داره. بعضی جاها دیگه الان استخراج نمیشن، قابل صرفه اقتصادی برای استخراج ندارن، برای
کسایی که میخوان معدنداری کنن اونقدر نیست. اون مناطق بهتره برای جستجو. کسی در محدوده ثبت کسی نیست. مناطقی که رها شده هستن، مناطقی که دیگه مال افراد هستن یا مال دولت هستیش که نمیشه، فقط تو رودخونه هاش. اگر خب 2 تا ریگ بیان جلوتر همونجا یه آب بزنم تو. میبینید همون تیکه های سیاه که اونجا هست، اینجا هم حالت رسوبات از اینجا گرفته تا اینجا اومده که همون خط آهن است. دیده میشه همونجا. پس این منطقه‌ای که ما امروز برای کاوش انتخاب کردیم عمو جان، با گمانه‌هایی که ما زدیم اینجا در سبک گمانه‌های ما طلایی وجود نداشت عمو جان. در این 3 تا نمونه که آزمایش کردیم به هدف حالا بیشتر آموزش بود برای مناطقی که دوستان مستعد است برای این کار. جای مستعد این کار هستن که بالادست معادنی از طلا وجود داشته باشن، یا جایی که خاک اون منطقه حاوی رسوبات طلایی هستش. این مناطق رو دوستان جستجو کنن، دست خالی بر نخواهند گشت. همه جای ایران که طلا نداره. اگر همه جا خواسته باشه طلا داشته باشه، طلا فلز با ارزشی نبود، مثل آهن بود.